زنها احتیاط باشد خواهران اسلامی هم زنهایی که پوشیده شدند و هم عریانند. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگوید بسیاری از باشندگان دوزخ در حالی که من آنها را ندیدم زنهای میباشند که آنها یک وقت هم پوشیده شدند و هم عریانند. این چه خیلی ممکن است؟ یعنی لباس پوشیده اشون وظیفه خود را اجرا نمیکند. چه وظیفه را دارد؟ حجاب یا جلباب یا نقاب یا اینکه چیزی که نباشد خمار بپوشاند و پنهان کند زن را از نگاه‌های آدمان بیگانه. همین است وظیفه‌شان، تا که کسی فکر چپ را نکند، تا اینکه هیچ کس فکر تجاوز او را نکند، حتی فکر تجاوز کنی نباشد در کسی. ببینید در دنیا چه عمل‌های بدی رخ نمی‌دهند از سبب آنه که بسیاری زنها لباس درست نمی‌پوشند. در اسلام زنها این آری خود را برگرداندند. او یگان بازیچه نیست در دستی مردان بیگانه. او حق و حقوق خود را دارد، ننگ و امتیازهای خود را دارد که یکی از آنها این پاکیزگی خود را نگاه داشتن است. و اگر او این کار را نکند، اگر شما او را در مغازه ببینید فکر میکنید که مسلمان است. شما خیلی آزرده میشوید مگر شما او را با این حال نمیبینید در رمضان ولی اعوذ بالله زنها تماما دیگر طغیان دارند. لباسه من نمیدونم حتی چی نام گویم این را، گویا که همه آن فتنه باشد. هر یک چیزی که در او میبینید دقت جلب کننده است. ما کو به عقل نیستیم. ما به خواهران میگوییم که مردان ابله نیستند. وقتی که مردان میبینند که زن این گونه لباس پوشیده است، او در حال میفهمد که این زن میخواهد که مردان به او نگاه کنند. و این همین طور است. باورم کنید مردان در دو ثانیه میفهمند که این زن چه دل و نیت دارد. همش را درک میکنند از همان لباس پوشیده اشان. پس شما فکر نکنید که مردان ابلهند. او خواهران مسلمانم، کسی که این را میشنود و در آینده خواهد شنید، مردان در یک لحظه نیت شما را میفهمند. خیر یک لحظه مردان را فراموش کردیم، لیکن الله عزوجل چی؟ مگر شرم نمیدارید از الله؟ مگر او از بلندی هفت آسمان نمیداند دل و نیت شما را که شما به مغازه میدرآیید با دل و نیتی که مردان حلاوت برند از لباس تن یا جلباب شما، یا اینکه از آرایشات زیبای شما حلاوت برند؟ من حتی نامشان را نمیدانم. یا اینکه از آرایش هر رنگه حجاب شما. من نمیگویم که با حجاب شما چیز شده است. رنگ حجاب فرق ندارد. شما می توانید حجاب کبود یا زرد را بپوشید. حجاب کبود شرط نیست که او سیاه باشد، چگونه که بعضی ها فکر دارند. چه خیلی که به عرف و عادت آدمان راست میآید میشود. مهم آن است که او جدا نباشد. حجاب هر رنگه این خوب است. مرا درست نفهمید، لیکن من آن گونه حجابی را در نظر دارم که دیزاین آن چنان ساخته شده است که او دقت جلب کننده است. دقت را جلب میکند. لیکن آن گونه حجاب را که هر رنگه است در آن هیچ مشکلی نیست. لیکن این لباس دقت جلب کننده ای که امروز ها میبینیم و بسیاری زنها آن را میپوشند و این خواهران ما حالو نمیدانند که آنها با آتش بازی دارند. آنها الکی در خطرند. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگوید آنها داخل جنت نمیشوند. آنها حتی بوی خوش و نکهت بهشت را حس نمیکنند. آنها حتی نزدیک بهشت نمیشوند از سبب لباس پوشیدهشان. خواهران مسلمان بترسید از الله سبحانه و تعالی. شما چگونه که بعضی مردان مسلمان میگویند شما آرایشید، شما قیمت بهایید که قیمت بها را برده در کوچه میماند تا که هر یک راه گذری او را دست زند، تماشا کند یا اینکه با خود به خانه برد. شما چیکار میکنید؟ در صندوق پنهان میکنید. نه زکات پنهان میکنیم تا حد امکان، تا اینکه به کسی دسترس نباشد. و زنها نیز چنینند در اسلام و باید زنها نیز این را بفهمند و آن گونه عمل کنند که الله بزرگ آن را میخواهد. جلباب تو دقت جلب کننده نباشد، خود تو دقت جلب کننده نباشی. هر چیزی که در تو است دقت جلب کننده نباشد. وقتی که در کوچه وا میخوری با مردان بیگانه، وقتی که به خانه برگشتی، شوهرت شرط نیست که به تو فهماند چیکار کردنت را. هر یک زن این را باید بداند. این یک چیز طبیعی است. الله آنها را چنین آفریده است. یک در کوچه نباید که تو با بیگانه ها دخل داشته باشی تا اینکه آنها به تو نگاه کنند با هر گونه فکرها در سر.